حزب سیاسی شو که در مابین حکومت موجود بوده مو کوششای هم تک کوشش کردیم مستمام اولین شرط می بوده که مابین حکومت دو صورت شامل میشیم که حکومت برادر امن و امان را بحال کنه دشمنای خونخوار مردم مظلوم آزرا اونا را کس سرنگو کنه و اونا را باید الیمینیت کنه دیگه شما باور کنید که مور یقین دهانی شده بعد امروز امن را که می‌دونیم بسیار آزادانه مور مایم در میدان فوتبال خالی فوتبال میچ شده در مابین پورا پاکستان در فاینال هزار تیم رسیده هزار کمباین رسیده شما باور کنید 20 تا 25,000 نفر مابین زو اکثریت پشتون بود آزرم 2,000 نفر رفته شما باور کنید در مابین ایوب استادیوم وقتی که تورنمنت شد مسلسل تورنمنت یک ماه تقریبا شد آزرا رفت ما مچای پلیرای مو رفت خدا نخواسته یک ریزن ناخوشگوار واقع نشد یعنی یک جای تو محبت را زیاد کنه تو نفرت نیرو نه تو تعصب را نیرو تو تعصب کردی مردم که تو تعصب نه گولی میزنه دیگه تو تعصب منی دیگه تو مذهب یک گوکس را توهین منی تعصب منی دیگه نفرت منی که گوکس تو قوم یک گوکس را دو زبان یک گوکس را دو ترمیز نه دیگه مو اونمون کوشش کردیم که مو رواداری را پیش بردیم امو کدیم دوستی را پیش بردیم و دزره کوشش کردیم دزره بازی کنیم دزره اسپورتس کنیم که بایی وقتی اسپورتس هست آدم بازی منا یک را دکا میدیا یک را آرینگا میدیا یک را کستا اگو کسرخ میزنا لیکن او یک دیخ برداشت کنه برداشت زیاد میشه ما بینی بازی دیگه انشاءالله تعالی مو اطمینان داریم وایر ما شما را باور دیجی منیم که قومی که هر کس کی باشعور قوم است حزب سیاسی خورا نمیله که کمزور شده به صورت نمیله بخاطر از اینکه اگر حزب سیاسی گو کس دمین افغانستان چیه میچم چی مسئله کرده از مو چی ما واقع میخوایم اختیار میخوایم ما در قانون مابین حکومت چی ما ایسه مردم خو میخوایم هزارهای سیخ میخوایم دیگه نمنا امن نمایا بونچ ما در ایران اگر راضی ایران است ما چی میخوایم ما یک مثل یک انسان ولی که ما در استرالیا زندگی کنم لندن زندگی کنم در پاکستان زندگی کنم ما زندگی مرد ما بین ایران بدیم امو انسانی حقوق اس مر بدیم امو شهری حقوق ما بدیم امو انسان کی مر تمام بین الملل برز ما مو حقوق کی تعین کده مر مر بدیم مگر ته ما بین کوټه شو دي دا بشي مو ته ما بلې واغو اختیار هم دیم مو ته وګل هم دیم شو نه کی چر د سپس عمران خان چرګا वो चीज कर रहे हैं तमाम इस शावा कार कदम यकमा जान खो दकाफल गैफ गिरफ्तेम जवानाई मबुदेम नक्शा जोड़ कदम केस कदम लकार पे खर्च कदम दमाबन इस्लामाबाद रफ्ते ममुज शिश्ते मो अमदेम दूसरी बंदे आजुगो जोश कदम دما بین اسمبلی دروی بری مشکل بچایشون تمام تانی نفته دروی بری مگه یک جای کسا پوزده لگا باتی است یک جای یکنیم لگا باتی یکنیم شمار مگه گفت زینام دو سیت از مون دو سیت گفتی چطور میشه این چطور یک چطور نشته این مو بیدار بودیم مو دماغ مو کار دادم مو چیم مو واز بودم مو ذهن مو کار دادم اسم سیاسی شو بیدار بودم حالی ناقی مگه چند نفرم دم این ما دیگه پارتی میدیم نشنال پارتی میدیم BNP میدیم پشتونخوا را خوشم درشه کسی تو برم ما میگیم یه زازره یعنی شما این باور که مو یک درد دیدیم یک سال 1993 سیتی علمدار روड مو بایدیم خانه گل زمان قاسی بلده یک تنه تسخط خوب مرفتی تو خدا یقین کو مرای بدم مکده میلاوم نمشود هیچ چیز نمشود مرفت امروز نمایندای شوم د مابین محله است خدا نخواسته کو مسئله دیگه کاغذ ماغذ داشته باشینم کسی تنگ نمونه من نظارتون ناجایز کسته دمسه تلاشی ملاشیم نمیده که جیبایش تو کنه دیگه کنه همینجا یک زندگی پرسکون امدا آزرا یعنی اینجا آزرا کسر آزرا ریلکس محسوس کرده آرام محسوس کرده خوف نیه ولی آزرا یعنی میره شکر کنیم تمام بودم شکر کنیم تو صورت میتونه که مخ تمام مو بیدارم باشیم دیگه
چال خلاص میشم از گفتم که من جهان تشکر از تمام شما ان شاء الله تعالی سنگیرا کنه که ما امروز یک شناخت دیدیم در مابین میډیای تلویزیونای پاکستان تمام شیر نشان داده ما خبری می جمدن نمداد از پیش علمدار رو که وقتی چی شده این برنامه ریزی شده در اون زمان اونا بسیار تمام شد کوریج داده دیگه ان شاء الله تعالی سنگیرا کرم دی مستفیدای خو اصلی خو ما کدم زنا جور مایم نار عزت زیاد منو جای پدر بشه بلدیس نایت شغل مقبول شه باید شما تم کی گفت سنگیرا باز شروع نامات میدی پیسه میدم ما ان شاء الله تعالی مزید امیتر برنامه اینجا میشه چند بازیش باید کینج شونه چند بازیش شونه گو فاینال چک دفعه چکن یک دفعه چکن بسیار ممنون یک دفعه ان شاء الله الله سنگیرا هر چیز کار شروع ما ان شاء الله تعالی تشکر